ما میگم تو یک قصه یک حصه. زندگی هزار رنگ ای، عرصه نام ننگ ای، گه خنده و گه جنگ ای، سری بازش گرنگ ای، یا خیرش پول نداره پول یا خیرش ونگ ای. زندگی خود بازی ای، ناراضی گه راضی ای. قطی یک سلام کن زنت میگه ای کی ای. خواه میدوزه انا بین چواندوزه. اگر وقت داشته باشی گوش کن قصه ای سازه. در یک خانه غوغا شید، غوغا نه یک دعوا شید، بین زن و شوهرش رنگی که توی برپاشید. زن میگه حیفی عمرم، ای مرده کردی پیرم، در امی روزای سختی ناشرگی تقدیرم. ای زنک پک پک نکه در پیشم لغلغ نکه. خی دوی میزنی خواه اجازه دای کجاوه، خانه بریمون تای آغلت بی انداوه. این سال خنه که گجاده بندیم گوه. گوساله که نداره در آغل ره نداره، این کمبودی خانه هیچ طور ته نداره. بیکاری در بدم زد، ناز کشید در جانم زد، خدا لایق دانسته مرا ای تقدیری بد. ای زنک پک پک نکه در پیشم لغلغ نکه. ای خیلی میگه نگاه که تو بخانه ای چایلا بی ویرانه، ای مرده که بی پروا خانات ای سرد مانه. اینا میگه چگدان به سنگ رگای، به سرپوشه چغده گای، ای باکی سالی اسکی زنگ زده تاییده گای. گردی خونش جزیره رنگی دشت عدیره، بلندتری احوالش با این مردک زنگیره. ای زنک پک پک نکه در پیشم لغلغ نکه. ای خیلی نگیر تایی سایه را، نگاه که هم سایه را در خونش تا آپل ده نکسی و یک گزل، ماشینی زنش لده زندگیشون کک نده. همه رفتن رسیه فهمیدن زندگی اهلی خونه شون دیگر ندیده کمبودیه. چند بار شید میگم ترا بخیر رسیه برا. ای زنک پک پک نکه در پیشم لغلغ نکه. نه چند بار شید میگم ترا بخیر رسیه برا. زنک سحر خمیر کرد کلمه و فطیر کرد، کلچه های بامزه با روغن زغیر کرد. در سری را دعاش داد، پناهش بر خدا داد. راست ایستاده در وگان مردک رفت استراخان. از برای کارکوبی یک مشیدک سرگردان، ای ستفت و او سکفت در سیبیر جای کار یافت. شب و روزا در بازار مردک شیده مردی کار، برای زن زقاقی اصلا نمیسته قرار. انا بعد ماهای اول خانه رایی کرد دلار، دیگر زن خرسندی میخره زر زیور. ایس خانه اوچش اوس خانه خاور، سر کرد گونه بازی ای زندگی شید روزی. انا بعد ماهای دیگر پول فرستاد کمتر، زنک الخان شیده ای پای تلفن شیده که این مردک چیکار کرد یا ترک جای کار کرد. هموجا هم خو میروه نه که ایدنش او میروه، یا که شیده بی پروا خودت میدونی خدا. زنک غم گرفته خامه چه خم گرفته، دخترش ایجا خسته نسترینیاش نیسته. هوی کدک دروازه را شنیده که آوازه را، یک خبری تازه را که آتش زنگ گرفته در مسکو روزه را. ای روزه راحتی جان بده، ایشت چپان بده، خیلی پول روزه میوره مرده خورده خوب بده. ای گپورا دخترش ناشرگی خبرش یک اوچه سرسان تلخی اوچه شکفان. بیگه بود افتونشین زنک رفت پیش فالبین. زندگی تلخ شیرین گه خرسندی گه غمگین، مرم در چالات اپا مرده که مرا فالبین گفت گوش که خواهر کارات مانده در خطر. این قصه سفر او زنی شد تتر کارای شد در خطر. 7 دانه ارزنه، یک پچکه سوزنه، ایخ خمیر ده قیله، 3 دندان فیله، 9 عین صابونه، ایخ پشم میمونه، نلی اسب کونه را در یک کنده فونه را، قناتای دم درازه، نوکی دم غوزه قوزه، همه ای را 100% بالتی چوراهای پاییز بیار شو تهوی میکنم در خانه توی میکنم. زنک پشیمان شده خیلی سرگردان شده برای دندان فیل هندوستان روان شده. بگذار یگان زنی تاجیک پشیمان نشوه، هیچگاه سرگردان نشوه برای دندان فیل هندوستان روان نشوه.